امام صادق علیه السلام میگه ابن رسول الله ان الشیعة عندنا کثیر. خب این میخواد با این جمله امام صادق را خوشحال کند. فرمود هل یعطف الغنی علی الفقیر؟ تو این جمعیت که تو میگه غنی ثروتمند بر فقیر رحم میکنه، مهربانی میکنه. دوم هل یتجاوز المحسن عن المسیء؟ اگر آمد گفت منو ببخشید، معذرت میخوام، تمام شد؟ نه ببخشید چی؟ حالا وایستا پدرت در میاره، حالا وایستا ببین چه میشه، چه ببخشید یعنی چی؟ میگه قل الله. نه آقا چون خبرها نیست. وقتی خودم گفتم نه، فرمود لیس هؤلاء شیعة